تو میخواستی بدونی دیگه که برای چی مامانم قبول نکرد، ولی من بهت میگم علت جواب منفی مامانم خاله هاجر و خاله رانیا بودن. ببینم جد پسرم، دیگه نمیتونی از ما دوتا شکایت کنی. پسرم من فکرشم نمی کردم که اونا به همون جواب رد بدن. باور نمی کنی مگه نه؟ پس برو پیش خالت و خودت مطمئن شو. اگه فکر میکنی تمام حرفایی که بهت میزنم دروغه، برو خودت از مامانت راستش رو بپرس. داری کجا میری؟ خونه خاله فهیمه. شما هم با من میایین؟ چرا من باید بیام اونجا؟ چرا؟ نکنه از این میترسید که شما رو با هم روبرو کنم؟ امجد پسرم بی خیال شو. چطور میتونم به خاله فهیمه اعتماد کنم؟ اون که فقط داره با هم دشمنی میکنه. اگه امروزم بخواد تو روم دروغ بگه، اون وقت چی کار کنم؟ کسی که میتونه پشت سرم کلی دروغ بگه نمیتونه تو روی خودم بگه؟ بعدشم پسر جان، من هیچ دعایی بلد نیستم که بخونم تا حرفمو باور کنی. خودت برو حرفاشو گوش کن و بعدشم قبول کن. منم همینجا میشینم و برات دعای خیر میکنم که به سلامتی بری یا برگردی. درسته پسرم؟ وظیفه مادرها همینه دیگه، که برای بچهشون دعای خیر کنن. برو تا خاله فهیمه جونت از مامانت بد بگه. وقتی هم که شروع کرد به بدگویی من یا اینکه به این فحش داد، تو عقب نکشی. یا اگه اون یه فحش داد، تو 2 تا فحش به مامانت بده که حداقل جیگرش خنک بشه و جشن و شادی بگیره. برو. عمه مامانم رفت. آره دخترم الان رفت. ولی منو که ندید. آره خب یکم عجله داشت، انگار بهش زنگ زده بودن. عمه واقعیت داره که شما و مامانم به خاله فهیمه گفتین به خواستگاری جواب منفی بده؟ نه بتول، تو اصلا به این چیزا توجه نکن. فهیمه دیگه کیه؟ یکی که همش داره دروغ میگه. اون خیلی دروغگوه، اصلا اینطور نیست. بعدش هم ببین بتول، تو الان زن امجد هستی. الان دیگه حرف هیچ کسی مهم نیست. فهمیدی؟ سلام علیکم خاله. بفرمایید داخل بشینید. فهیمه کجاست؟ بشینید یه چایی بخورید، من صداشون میکنم. من برای سلام احوال پرسی نیومدم. باشه بفرمایید، الان صداشون میکنم. بفرمایید. لطفاً حرفمو باور کن خواهر، من با امجد هیچ حرفی نزدم. یا تو بهش گفتی یا دورزانه گفته، حالا چه فرقی میکنه؟ مهم اینه که اون الان دیگه فهمیده. حرفی که بهمون قول داده بودی مثل یه راست باقی بمونه، چطور ممکنه اون حرف به گوشش رسیده باشه؟ اگه به خاطر این اشتباهی که کردی آسیبی به دخترم برسه، دیگه برات خوب تموم نمیشه. یعنی برای هیچ کسی خوب تموم نمیشه. نه خواهر، هیچ اتفاقی نمیافته. نگران نباش. الکی خودتو ناراحت کردی. یعنی چی که من نگرانی چیزی نباشم؟ تو خودتو بذار جای من، اون وقت خودت متوجه میشی که من برای چی نگرانم. آخه با کدوم عقلی همچین موضوعی به این مهمی رو به دخترات گفتی؟ تو که اصلا آدم سستی نبودی. خواهر من چی کار میکردم؟ آخه شرایط منو مجبور کرد. تا وقتی که داری شرایط همه ما رو به نابودی میکشونی، نمیذارم شرایط تو هم خوب بشه. بیش از حد به دخترات آزادی دادی. آخه کسی اینقدر دخترش آزاد میذاره؟ نه خواهر، اینطوری نیست. دختران بدون اجازه من حتی پاشونو از خونه بیرون نمیذارن. پس این پیامو با اجازه خودت برای امجد فرستاده بودی؟ آره؟
فقط یه روزه که دخترم عروس شده و رفته تو خونه. اون وقت شوهرش میگه که میخوام طلاقت بدم. حالا تو میگی هیچی نشده. فهیمه بتول تنها دختریه که من دارم. امروز اولین باریه که تو چشماش اشک دیدم. حتی نمیتونی فکرشم بکنی که الان تو چه حال روزیم. دارم بهت میگم فهیمه، اگه یه وقت امجد اومد سراغت باید بهش بگی که دردانه بهش دروغ گفته. اصلا همچی چیزی بینمون نبوده. اگه امجد بیاد حتما همینو بهش میگم. بتول برای منم عزیزه. هیچ وقت نمیذارم زندگیش نابود بشه. خیالت از من راحت بشه و نگران نباش. نباید دوباره مرتکب اشتباهی بشی فهیمه. نه اشتباهی نمی کنم. آبجی هاجرم خیلی عصبانی بود. اون اصلا بهم اجازه نمیداد. بهم میگفت اونجا نرو. خودم یه راه حلی برای این مشکل پیدا میکنم. ولی من بهش گفتم نه. من خودم با فهیمه حرف میزنم. بعدشم قراره همین امروز فردا پسرم با گلناز ازدواج کنه، ولی من نمیخواستم این اوضاع اینقدر به هم بریزه که دیگه بعدش از کنترلمون خارج شه. نه خواهر، همچین چیزی نمیشه. تو کار خیلی خوبی کردی که اینجا اومدی. دیگه خودت یه جوری این قضیه رو جمع و جور کن. منم تا چند روز دیگه میام پیشت که گلنازو برای امران ازت خواستگاری کنم. باشه خواهر، همه چی همونطوری میشه که خودت میخوای. الان دیگه قصه خوردن هیچ فایده ای نداره. چطوری قصه نخورم؟ آخه مامان به خاطر من چقدر باید حرف تحمل کنه؟ اون که همیشه داره تحمل میکنه. مگه اولین باره که حرف میزنن؟ گلناز، به نظرم من باید خودم به امجد زنگ بزنم، بهش بگم پیامی که بهت دادم کاملا دروغ بوده. شاید اینطوری مامان از دست اونا راحت بشه. به هیچ وجه دیگه نباید به امجد زنگ بزنی یا حتی پیام بدی. ولی درستش اینه که چند روزی ساکت بمونی و هیچ حرفی نزنی. یعنی کیه؟ من میرم میبینم. همینجا وایستا، خودم میرم میبینم. نمیخوای بهم تعارف کنی بیام داخل؟ چرا؟ بفرما. دیگه الان باید خونه خودت باشی. آقا همین دیروز عروسیت بوده. اینجا چی کار میکنی؟ باید به خاله فهیمه حرف مهمی بزنم. تو همینجا وایستا برم صداش کنم. مامان، امجد اومده. الان کجاست؟ بیرون وایستاده. چیزی که از من نگفتی؟ نه خاله، من چیزی نگفتم که شما اینجایی. خدا رو شکر پیش پای خودم اومده اینجا. گلناز، برو بهش بگو من دارم میام. باشه مامان، بهش میگم. فهیمه تو برو باهاش حرف بزن. من همینجا تا وقتی که بره منتظرت میمونم. باشه. حواستو جمع کن. نباید به چیزی شک کنی. باشه. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه.
بازم دارین به من دروغ میگید خاله. چرا باید دروغ بگم؟ وقتی که هیچی نشده برای دلخوش کردن تو از خودم حرف در بیارم؟ من نمیتونم چنین ظلمی در حق آبجی هاجر بکنم. اگه همچین چیزی نیست پس چرا دردانه باید به من همچین پیامی رو بده؟ چون اون یه احمقه، چرت و پرتم زیاد میگه. به حرفاش هیچ توجهی نکن. ببین پسرم، تو دیگه ازدواج کردی. همه این حرفا رو از سرت بیرون کن و حواست به زندگی جدیدت باشه. یه دختر تازه عروس و ولش کردی اومدی اینجا، خیلی کار زشته. اگر کسی بفهمه کلی حرف در میاد. نه خاله، این ازدواج نیست. سرمو کلاه گذاشتن. شما همتون با هم دیگه منو فریب دادین. اینکه چرا مامانم فریبم داده جوابش خودم میدونم، یا زندایی فریبم داده جواب اونو هم میدونم. ولی شما چرا هم دستشون شدی؟ کی گفته من هم دست کسیم؟ چیزی که واقعیته فقط دارم همونو میگم. باشه، اگه این واقعیت داره پس دردانه رو صداش کنید. میخوام همین حرف از زبون خودشم بشنوم. نه، من هرگز دردانه رو صدا نمی کنم. تو همچین حقی نداری که بخوای ازش چیزی بپرسی. امجد، بهترین کار اینه که همین الان از اینجا بری. شما هر چقدر دوست داری تلاش کن، ولی من تصمیممو گرفتم و اومدم. بدون دونستن اینکه واقعیت چی از اینجا نمیرم. حالا دردانه رو صدا کن. بپرس. چی میخواستی ازم بپرسی؟ تو برای چی از اتاقت اومدی بیرون؟ برگرد برو دردانه. مامان بذار راستش رو بگم. من باید با امجد حرف بزنم. لازم نکرده تو چیزی بخوای بگی. بهتره بری تو اتاقت. برای چی میخوای با دروغ زندگی یه دختر معصوم رو خراب کنی؟ آره؟ من اصلا نمیخوام زندگی کس دیگه رو خراب کنم مامان. آره، من دیروز عصبی بودم. خیلی از دست امجد شاکی بودم. برای اینکه تموم عمرم این فکر رو میکردم که امجد هیچ وقت قبول نمیکنه به جز من با کس دیگه ای ازدواج کنه. ولی این باعث شد اعتمادم از بین بره. من خیلی داشتم اذیت میشدم. انقدر اذیت شدم که مجبور شدم دروغ به این بزرگی رو بهت بگم. با خودم فکر میکردم که بعد خوندن پیام من حتما بتول رو طلاق میده. خدا رو شکر که اون بتول رو طلاق نداد، وگرنه اگه طلاقش میداد شاید من هیچ وقت نمیتونستم خودم رو ببخشم. اینطوری زندگیم به پشیمونی میگذشت. من اشتباه خیلی بزرگی کردم. من از کاری که کردم شرمندم. خیلی اصلا نباید همچین کاریو میکردم. تو منو ببخش. نباید بهت پیام دروغ میدادم. منو ببخش لطفاً. من که میدونم داری دروغ میگی. حتی اینم خوب میدونم که چرا دروغ میگی. اگه همتون میتونید با هم دیگه کاری کنید که من مجبور به ازدواج با بتول بشم، پس تو هم میتونی اینا رو بگی. خاله، من نمیدونم شما چه اجباری دارید، به چه امیدی این کارو میکنید، ولی یه چیزی رو خوب میدونم. این فداکاری شما به هیچ دردتون نمیخوره. اگه از خونه خودتونم بگذرین بازم هیچ کس پیداش نمیشه براتون خیر بخواد. این حرفم یادتون باشه. امجد الان کجاست؟ اون دیگه رفت. تو تونستی آرومش کنی؟ اون واقعا رفت؟ آره، اون واقعا رفت. شکر خدا. خیلی ترسیده بودم.
همون چیزایی که خواستی همونا رو گفتم. دیگه حال خیالت راحت شد؟ آره، فقط تو هم باید سر حرفت بمونی. نکنه یه 3-4 روز که گذشت باز یه فیلم جدید را بیفته، بعدش را فهمه تو رو خدا انقدر این دختر رو تو آزاد نذار که هر کاری کنم. اصلا اینطوری نیست خواهر. فقط میمونه زندگی دخترم. اونا همیشه از بچگی محروم بودن، بعضی وقتا هم احساساتی میشن، ولی هیچ وقت نمیتونن برای کسی بد بخوان. مگه نشنیدی اینکه چطور به خاطر خوشبختی و حفظ زندگی بتول دردانه فداکاری کرد؟ تو و آبجی هاجر نزدیکترین فامیل این دختره این. اگه شما دست نوازش به سرشون نکشین پس کی بکشه؟ من که همچنان سر حرفم هستم، فقط تو هم حتما به قولت عمل کن. نگران نباش خواهر، به خاطر شادی دخترم هیچ وقت نمیتونم با شادی دخترت معامله کنم. خب دیگه من میرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو زوها، من که شماره رانیا رو گرفته بودم، چرا تو جواب دادی؟ خواهر شماره که مال خودشه، اونم اومده خونه شما صبونه میاره. گوشیشو اینجا جا گذاشته، برای همون من جواب دادم. آها باشه، پس وقتی برگشت خونه بهش بگو یه زنگ به من بزنه. چیزی شده خواهر؟ همه چی خوبه؟ رانیا که گفت میاد خونه تو مگه هنوز نرسیده؟ چیزی شده به من بگو. نه زوها، چیزی خاصی نیست. همدیگر رو دیدیم، فقط باید میرفت یه جایی، یکم عجله داشت. خواهر خودش اومد، باش حرف بزن. خواهر زنگ زده. باشه بده. هم بله خواهر. الو رانیا، کجا رفته بودی؟ نمیدونی از کی منتظر تماستم. اصلا نمیخواد نگران چیزی باشی. من خودم حسابی باهاش حرف زدم. ای بابا ولم کن رانیا، من خودم باهاش حسابی حرف زدم، ولی تو که میدونی یه ذره هم نمیشه بهش اعتماد کرد. امجدم که اومد اونجا دلم مثل سیر و سرکه میجوشید. خودم اونجا بودم وقتی اومد، ولی خب خدا رو شکر اصلا متوجه نشد که من اونجا. جدی؟ خواهر اصلا اوضاع خوب نیست. معلومم نیست که همینطوری بمونه. ما باید خیلی حواسمون باشه. الان دیگه متوجه شدم که اعتماد کردن به فهیمه اشتباه خیلی بزرگیه. رانیا آخه این که تصمیم خودت بود، من که هیچ وقت تحویلش نمیگرفتم. همیشه هم یه مصیبتی برامون داشته. آره همینطوره. خواهر لطفاً تو مراقب بتول باش، یکم بهش دلداری بده. صبح خیلی ناراحت بود. من بدون اینکه ببینمش اومدم. معلوم نیست در موردم چه فکری میکنه. تو بابت بتول خیالت راحت باشه، من پیششم، نمیذارم هیچ اتفاقی براش بیفته. خب دیگه من برم، باشه؟ خداحافظ. خداحافظ. من که میدونم داری دروغ میگی. حتی اینم خوب میدونم که چرا دروغ میگی. اگه همتون میتونید با هم دیگه کاری کنید که من مجبور به ازدواج با بتول بشم، پس تو هم میتونی اینا رو بگی. خاله من نمیدونم شما چه اجباری دارید، به چه امیدی این کارو میکنید، ولی یه چیزی رو خوب میدونم، این فداکاری شما به هیچ دردتون نمیخوره. اگه از خونه خودتونم بگذرین، بازم هیچ کس پیداش نمیشه براتون خیر بخواد. هیچ اتفاقی نمیفته مامان. شما هم دیگه الکی سر چیزای کوچیک به هم میریزی. الان دیگه امجد و بتول ازدواج کردن، دیگه از چی میترسین؟ آخه من چطوری بهت بفهمونم امران؟ قضیه اونقدر هم ساده نیست که تو فکر میکنی. اگه امروز به موقع خونه فهیمه نرسیده بودم، معلوم نبود تا الان چه اتفاقی میافتاد. باشه مامان، این حرفا رو ول کنین. الان اینو بهم بگین میخواین واسم چی کار کنین؟
من فقط ازت یه چیزی میخوام، اینکه تو گلناز مطیع خودت کنی. باید مطمئنش کنی که تو با اون ازدواج میکنی. مامان من اصلا نمیفهمم شما چتون شده. من ازتون میخوام تا 2-3 روز دیگه بریم خواستگاری دختر رئیسم. اون وقت شما ازم میخوای گلناز مطیع خودم کنم؟ بهش قول ازدواج بدم؟ من ازت نمیخوام که تو بهش قول ازدواج بدی. فقط تنها خواسته ای که دارم اینه که حداقل تا چند روز یه کاری کنی که فکر کنه میخوای با اون ازدواج کنی. تو نمیدونی بعد از اتفاق امروز چقدر دلشوره دارم. اصلا دلم نمیخواد هیچ اتفاقی برای خواهرت بیفته. هیچ اتفاقی براش نمیافته مامان. آخه چرا باید دلت شور بزنه؟ بعدش هم امجد آدمی نیست که جرأت این کارا رو داشته باشه. اگه منو قبول دارید اصلا نگران نباشید. مامان نمیشه زیاد منتظر بمونیم. میخوام خیلی زود ازدواج کنم. یه همچین مورد خوبی رو برای خودم پیدا کردم. همیشه هم داره ازم میپرسه برای چی خانواده‌تو نمیفرستی. مامان من واقعا نمیخوام اینو از دستش بدم. راستش تمام ترس و نگرانی من اینه که وقتی میخوام به جای گلناز خواستگاری یکی دیگه برم، اون وقت فهیمه میخواد چی کار کنه. خیلی دوست دارم ببینم خاله فهیمه میخواد چی کار کنه. منظورت از این حرف چیه؟ منظوری نداشتم. شما فقط گلناز و خاله فهیمه رو فراموش کن. خودم درستشون میکنم. حالا اینو بگید ببینم کی با هم میاین بریم خواستگاری مامان؟ عمران تو الان باید یه چند روز دیگه هم منتظر باشی. همین دیروز بتول رفت سر خونه زندگیش، حداقل یه چند روزی صبر کن. منظورتون از چند روز یعنی چقدر؟ مامان من نمیخوام این فرصت رو از دست بدم. من چی کار کنم از دستش؟ اصلا معلوم نیست این پسر کجاست. دلم داره شور میزنه. ببین ساعت چند شده. امجد پسرم، بهم بگو من تا کی باید منتظرت بمونم؟ یه کاری کن. بگو تنبیه من چیه؟ بگو ببینم فهیمه به چی گفت؟ از این سکوتت میفهمم که دلت هنوز از مادرت صاف نشده. خودم میدونستم که این فهیمه با کاراش پسرم از چنگم در میاره. شوهرم ازم گرفت آروم نشد. میخواد پسرم هم ازم بگیره. امجد برگشته یا نه؟ آره رفت تو اتاقش. ازش بپرس ولیمه رو کنسل کنیم یا نه؟ برای چی باید کنسلش کنیم نجیب احمد؟ با این اوضاعی که تو و پسرت دارین برای خودتون ولیمه بگیرین. حرف قشنگی بود. ایده بدی هم نیست. باید بهش فکر کنم. بالاخره چه فکری برای من کردی امجد؟ باید همینجا بمونم یا اینکه برگردم؟ ببین امجد، بیا برای چند لحظه فراموش کن که ازدواج کردیم. فکر کن که من فقط دوستتم. بهم بگو چه شکایتی از عروس یک روزت داری. آخه بگو چه گناهی کرده که حتی دوست نداری یه نگاه بهش بکنی. تو هیچ گناهی نکردی بتول. حتی شاید از اون توطئه‌ای که برای ازدواج ما دوتا چیده شده هم خبری نداری. ولی در واقع حقیقت اینه که ما دوتا رو گول زدن. من نمیخوام بهت هیچ ظلمی کنم. من با قلبم تو رو انتخاب کردم ولی چی؟ تو تموم زندگیم از خدا خواستم با کسی ازدواج کنم که هر کی که هست فقط برای من باشه.
ولی ببین چقدر بدشانسم، این دعا من برآورده نشد. امجد من بهت گفته بودم که حتی اگه با منم ازدواج نکردی اصلا ازت دلخور نیستم، ولی نمیخوام بعد از ازدواج بهم خیانت کنی. من دوست ندارم همه زندگیمو مثل مامانم و عمه هاجر بگذرونم. امجد میتونم حالتو درک کنم، از طرف من مطمئن باش. هر تصمیمی میخوای بگیری همین امروز بگیر. اصلا منو طلاق بده. نمیخوام همه زندگیم احساس کنم یه بار اضافه روی دوشتم. به چی فکر میکنی؟ شاید آخر این ازدواج باید همین میشد. من به مامان زنگ میزنم، میگم بیاد منو ببره. نیازی به این کار نیست. انقدر بی غیرت نشدم که به خاطر اشتباه یکی دیگه تو رو تنبیه کنم. تو الان زنمی. منم تمام تلاشمو میکنم که هیچ وقت به خاطر من اذیت نشی. حالت چطوره؟ خوبم. چرا به هم زنگ زدی؟ زنگ زدم که باهات حرف بزنم. نمیخوای بشنوی؟ چه حرفی داری که به هم بزنی؟ عزیزم بس کن. به خدا دیگه از این ادا اطفال خسته شدم. یه بار عذرخواهی کردم دیگه. میخوای جلوت زانو بزنم؟ نه، اصلا همچین چیزی نمیخوام. ببین گلناز، فقط چند روز مونده. بعدش هم با هم ازدواج میکنیم. نمیخوام این کدورتی که الان بینمون پیش اومده همینطوری بمونه. نمیدونی چقدر دلم برات تنگ شده گلناز. همش به اون روزا فکر میکنم، اون روزایی که باهات حرف نمیزدم. خیلی بیقرارم میشدی. کلی منتظر میموندی تا بهت زنگ بزنم. الان یهویی چت شده. شاید به خاطر اینکه عاقل شدم. متوجه شدم که از اون دنیای خیالی که برای خودم ساختم بیرون بیام. فهمیدم هر چیزی که برق میزنه طلا نیست. یعنی الان میخوای بگی که من طلا نیستم؟ سکه تقلبیم؟ من همچین حرفی نزدم. ولی دقیقاً منظورت همین بود دیگه. دقیقاً مشکل تو همینه. از هر حرفی یه چیزی میخوای بسازی. باشه، اگه برداشت من اشتباهه خب تو بگو منظورت چی بود؟ آخه تو چی میخوای؟ نمیخوام به هیچ عنوان خودمو فریب بدم امران. همین جوریشم تو زندگی ماها تلخی خیلی زیاده. نمیخوام و نمیتونم الکی خودمو دلخوش کنم یا اینکه این وسط یه صدمه به خودم بزنم. راستش بازی با عشق خیلی سخته امران. منم تو موقعیت خوبی نیستم که بتونم از پس این بازی بر بیام. برای همین خواهش میکنم ازت منو ببخش و اینکه سعی نکن اون حرفایی که به سختی تونستم فراموش کنم و به یادم بیاری امران. الو گلناز، الو. خیلی خوب میدونم برای چی این حرفا رو بهم میزنی. با خودت چی فکر کردی؟ که میام منت میکشم؟ یا ازت عذرخواهی میکنم؟ این قضیه برای چند روزه؟ فقط چند روز. بعدش وقتی خبر بهت رسید که یه جای دیگه رفتم خواستگاری، خودت میای و منتمو میکشی. کی زنگ زده بود گلناز؟ امران بود. جدا؟ چی داشت میگفت؟ چیز خاصی نبود. راستش امروز آبجیرانیا درباره ازدواج تو با امران با هم حرف زد. گفت تا
چند روز دیگه میان تو رو خواستگاری میکنن. شما هم به همین راحتی حرفشو باور میکنی مامان؟ شما چی فکر کردی؟ که اون باز اومده بود که از ازدواج من با عمران حرف بزنه؟ اون اومده بود زندگی دختر خودشو نجات بده مامان. این حرفا هم فقط برای دلخوش کردن شما گفته. دخترم خوب نیست اینقدر بدبین باشی. این که بخوای اینقدر خوشبین باشی هم خوب نیست مامان. سر ازدواج دردانه با امجد اینقدر با اعصابت بازی کردن که حد و اندازه نداره. اون وقت بازم شما میخوای به حرفای اونا اعتماد کنی؟ الان یکی از دخترات به خاطر رفتار اونا رفته تو اتاق نشسته و زار میزنه. بازم با این وجود میخوای برای دختر دومت هم بهش اعتماد کنی؟ بس کن دیگه. شورشو در آوردی. اونا همیشه هر وقت خواستن از مشکلات ما سوء استفاده کردن مامان. ما حتی اگه طلا هم بشیم و بیایم جلوشون بیستیم مامان، اونا ما رو نمیگیرن بندازن تو گردنشون، ما رو میندازن زیر پاهاشون. من نمیدونم، تو هر چی دلت میخواد بگو. برای من مطمئنم که آبجیرانیا به حرفش عمل میکنه. که اینطور اگه هنوزم میخواید به حرفاشون اعتماد کنید دیگه میل خودتونه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو جانم رانیا. آره بابا آره، همه چی خوبه. تو هم دیگه اینقدر نگران نباش. من با بتول صحبت کردم، اونم خیلی خوشحاله. تازه امجد و بتولم همه ی حرفاشون رو زدن، دیگه همه چی تمومه. حتی امجدم گفته که بتول به خاطر ما آسیبی نمیبینه. دیگه چی از این بالاتر خواهر؟ خیلی خوب، اگه حرف منو قبول نداری از دخترت بپرس. آره ما هم تا نیم ساعت دیگه میرسیم. آره باشه خوبه. خداحافظ. نجیب احمد کجا مونده؟ من این حرفا حالیم نیست. زودی برو آماده شو، من دارم میام دنباله. راستی به گلناز و دردانم بگو زودی آماده شن. دیگه نمیخوام هیچ بهونه‌ای بیاری. خب باشه. با کی حرف میزدی نجیب احمد؟ با فهیمه. تو با امجد و بیتا برین سالن، منم میرم دنبال فهیمه. نجیب احمد تا وقتی که من زنده هم اجازه نمیدم فهیمه جامو بگیره. مثل اینکه تو همه چی رو فراموش کردی. بین من و تو یه توافقی شده. قرار بود روزی که ولیمه امجده من با فهیمه عقد کنم. اینو که بهت گفته بودم مگه نه؟ بهت اجازه نمیدم سرم اینقدر بلا بیاری. نمیذارم جلوی چشم همه مردم اینقدر عذابم بدی. الکی قضیه رو گنده میکنی. یادمه که ما با هم توافق کردیم. بعد 25 سال زندگی کردن داری با هم توافق میکنی؟ باید این حرفا رو موقعی که داشتی عقدم میکردی بهم میزدی. اون وقت باید تصمیم میگرفتم که اجازه ازدواج دومو بهت بدم یا به جای اینکه بگم بله جواب منفی بدم. حالا که بعد این همه سال جوونیمو به پای تو ریختم داری ازم برای ازدواج دومت اجازه میگیری؟ نه نجیب احمد، من اصلا نمیذارم. گوشاتو باز کن، یه چیزی رو خوب گوش کن. اگه بفهمم فهیمه امروز باهات تو ماشینت نشسته یه آشوبه به پا میکنم که تمام دنیا بیان تماشا. خونه من که هیچی، حتی نمیتونم بذارم رو صندلی جلوی ماشین بشینه. فهمیدی؟ باشه، من نمیارمش اونجا. حتی خودم هم نمیام اونجا. خودت میتونی بری ولیمه پسرت. من الان همین امشب فهیمه رو به عقد خودم در میارم. نجیب احمد، نجیب احمد، نجیب احمد، نجیب احمد، نجیب احمد، چطور میتونی این کارو با هم بکنی نجیب احمد؟ بهت اجازه نمیدم این کارو بکنی. نمیذارم همینطوری منو ورد زبون همه کنی. الان اونجا مردم برای ولیمه پسرت نشستن. اون وقت تو به فکر عقد خودتی؟ یه ذره هم از خدا بترس نجیب احمد. بگو چه جوابی به مردم بدم؟ من به حرف مردم هیچ کاری ندارم هاجر. تو کاری نداری نجیب احمد، ولی من که دارم. بگو امشب چطوری جواب مردمو بدم؟ پاداش این همه سال بساز بودنم اینه که رسوام کنی؟ تو رو خدا همین امروز دست نگه دار. بعدش خودم همراهیت میکنم نجیب احمد. خودم دست اونو میذارم توی دستت. فقط همین امروز. زنی که با پسر خودش همچین کاری کنه معلوم نیست با شوهرش چی کار کنه. دیگه نمیخوام گول حرفای تو رو بخورم. دیگه همه چی بین ما تموم شده. من با فهیمه همین امشب عقد میکنم.
الو خوبی عثمان؟ الان کجایی؟ باشه ببین حرفامو با دقت گوش کن. یه 3-4 نفر با خودت بیار. در ضمن یا عاقدم با خودت بیار. باید عقد بخونه. آره بابا آره باید عقد بخونه. خیلی زود یا عقد پیدا کن و بیار. بقیه حرفا رو وقتی اومدی بهت میگم دیگه. آره همون کاری که میگم رو بکن. باشه؟ من خودم بهت زنگ میزنم. خداحافظ. همه زندگیم خوشبختی ما ازم گرفتی. اختر نامزد من بود ولی تو ازم گرفتیش. نجیب احمدم شوهرمه ولی به خاطر تو هیچ وقت مال من نشد. من تونستم داغ اختر رو تحمل کنم. کسی رو که دوستش داشتم. نجیبم شوهرمه. با رفتنش که قرار نیست من بمیرم. باشه فهیمه این بازی رو هم تو بردی. چطوری میتونید به دخترتون بگید که فقط به خاطر منفعت خودتون زندگیشو نابود کردید؟ بگید دیگه مامان، بهم بگید. چرا چیزی نمیگی؟ چرا نمیگین همه اینا به خاطر حفظ ارتباطتون با دایی نجیبه؟ من که دخترتونم و مثل یک گوسفند قربونی کردیم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.